سلام، من علی حتمخانی هستم. اینجا کانال یوتیوب انیمال کنسره و امروز میخوایم با هم دیگه در مورد مالتیپل میلوم صحبت بکنیم که سرطان پلاسما سل هاست. این ویدیو مخاطبش دانشجوهای دامپزشکی و دامپزشکای عزیز هستند و خیلی به درد سرپرست ها نمیخوره. نه اینکه توش چیز خاصی ما بگیم، ولی من یعنی مخاطبش اینا شاید خسته کننده باشه برای بقیه. مالتیپل میلوم جزو سرطان های خیلی جالبه از این لحاظ که خیلی تشخیص جالبی داره و حالا ما در مورد تشخیصش که صحبت میکنیم فرصت بهمون میده که در مورد یه سری چیزای باحال مثلا الکتروفورز پروتئین و این چیزا صحبت بکنیم. خیلی سندروم های پارانوپلاستیک هم توش زیاده، یعنی اینکه اتفاقایی توی بدن میفته که مستقیم مربوط به حضور خود تومور نیستش، مربوط به اون موادیه که این ترشح میکنه و توی بدن اونها یه سری اثراتی دارن. خیلی جالب از این لحاظ، کمکمون میکنه. حالا از لحاظ یادگیری دارم میگم برای دانشجوها که کمکمون میکنه یه سری چیزای دیگه ای رو هم یاد بگیریم. و نکته بعد اینه که درمانش هم خیلی میچسبه، به خاطر اینکه شما میتونید یه کیفیت زندگی خیلی خوبی رو برای این بیمارا فراهم بکنید. معمولا اینا سروایوال تایمای بالا دارن، یعنی بالای 80% اینا به درمان جواب میدن و میدین سروایوال تایم اینا 1.5 تا 2 ساله میانه زمان زنده موندنشون. و این بیمارایی هستن که وقتی مبتلا به مالتیپل میلوم میشن سنشون بالاست و شما میتونید یک کیفیت زندگی خوبی رو براشون فراهم بکنید با درمان. سروایوال تایم سروایوال 3 ساله اینها حدوداً 30%. یعنی چی؟ یعنی 3 سال بعد از تشخیص 30%شون هنوز زندن، که این خیلی خوبه. کمتر سرطانی رو واقعا ما داریم توی حیوونا که اینجوری بخواد باشه. خب برای اینکه در مورد مالتیپل میلوم صحبت بکنیم بیاین یکم بریم عقب‌تر، بریم لندن سال 1845. یه رفیق ما داریم اینجا تو لندن، آقای هنری. این هنری خانم ما کارش اینه که ادرارا رو میجوشونه و بعد حالا تشخیص میده توشون چیه. خیلی کار جالبی تفلکی نداره. و یه روز یه نمونه خیلی خاصی براش میفرستن همون سال 1845 که میگن که آقا این مثلا یه سری خصوصیات خاصی داره و اینم حالا متخصص این زمینه بوده. این ادراره چیه؟ حالا ادرار مال کی بوده؟ دکتری که فرستاده یه دکتر مکینتایر بوده و ادرار مال یه آقایی بوده که یه بیماری عجیبی گرفته و یه آقای 45 ساله‌ای بوده که حالا یه تاجر خیلی مطرحی هم بوده و اسم و رسم دار. و علامت‌هایی هم که داشته این بوده که خیلی سریع خسته می‌شده، استخوانی داشته، افزایش تعداد دفعات ادرار کردن داشته و هی بالا پایین میرفته این بیماریش و در نهایت هم حالا بنده خدا از بین میره. و یه جوری بوده این ادراری که براش فرستاده که میگه اون ملافه زیرش هم سفت شده بوده. این آقا هنری ما میره و یه سری آزمایشات روش میکنه و در نهایت به این نتیجه میرسه که این ماده‌ای که باعث این خصوصیات توی ادرار شده اسمش هست Hydrated Deuteroxide of Albumin، همون چیزی که ما امروز بهش میگیم پروتئین بنز جونز. و این دوستمونم هنری بنز جونز و یه دکتر معروفیه بنده خدا. خب یک کیس قبل از این هم وجود داشته که در موردش صحبت می شده. این اولین کیس مالتیپل میلومه که خانم 39 ساله‌ایه، همونجوری که می بینید از این
تصاویر میبینید توی این تصاویر این بنده خدا یه سری شکستگی های استخوانی داشته، فمورش شکسته، از اونور هیومروس راستش شکسته، خیلی اوضاع بدی داشته. خب این بنده خدا از بین میره و در نهایت توی اتوپسی اینا میبینن که کالبدگشایی میبینن که یه سری تخریب استخوانی وجود داره. این استخوان جناقش هستش، استرنوم، و این تخریب‌های استخوانی توی استخوان فمور این هم وجود داره که این گفتم این اولین کیس مالتیپل میلومی بوده که گزارش شده. و از اون موقع در مورد این بیماری عجیب غریبی که اینا میگرفتن و هیچ کسی نمیفهمید چیه، ما خیلی چیزا یاد گرفتیم و فهمیدیم که مالتیپل میلوم سرطان پلاسما سل هاست. پلاسما سل ها کارشون چیه توی بدن؟ پلاسما سل ها در حقیقت همون لمفوسیت های بی هن که تحصیل کرده ترن، رفتن یه سری چیزایی رو یاد گرفتن و کار اصلیشون اینه که آنتیبادی تولید بکنن، پاتن تولید بکنن توی بدن. قیافشون هم خیلی قیافه مشخص و واضحیه، خیلی چهره مشخصی دارن، انگار که مدل موی افرو دارن. مدل موی افرو هم مدل موییه که این آقای داره، یه هسته کناری دارن، بقیهش سیتوپلاسم. نگاه بکنی انگار از این مدلای پف پفی حالت قبل انقلاب دارن و یه قسمت سفیدی هم میبینیم بالای هستشون هست، به این میگم پارانوکلیر کلیرینگ زون که دستگاه گلژیشون این توه. این یه چهره خاصی به پلاسما سلا میده که شناختشون رو خیلی خیلی راحت میکنه توی سایتولوژی. همونطوری که گفتم پلاسما سل ها کارشون تولید آنتیبادیه. حالا وقتی این سلول هایی که کارشون تولید آنتیبادیه اینا سرطانی میشن، هی آنتیبادی تولید میکنن. خیلی وقتا آنتیبادی هم که تولید میکنن آنتیبادی جفنگیه، یعنی آنتیبادی درست حسابی نیست، ولی هی تولید میکنن اینو. این آنتیبادیایی که تولید میکنن که همشون پروتئین، آنتیبادی جنسش پروتئینه دیگه. ما توی بدن این پروتئینی که شما توی خون اندازه میگیرین آلبومین و گلوبولین دیگه، این آنتیبادی جزو گلوبولین حساب میشن. این آنتیبادی های بیش از حدی که این سلولای سرطانی تولید میکنن خودشون عامل خیلی از علائم بالینیه که ما توی مالتیپل میلوم میبینیم. مالتیپل میلوم خودش جزو یک گروهی از سرطان هست که سرطان های پلاسما سل ها که بهشون میگن مایلوما ریلیتد دیسوردرز. اینها انواع مختلف دارن. اون حالت جنرالایزش، اون حالتی که کل بدن رو گرفته و اون حالتی که مالتیپل یعنی چند تا مایلوم میشه مغز استخوان دیگه، چند تا مغز استخوان رو درگیر کرده، این بهش میگن مالتیپل میلوم که حالا خیلی حالت شایع تری ازش هستش. انواع دیگه هم دارن این مایلوما ریلیتد دیسوردرها. اینا یه جمعیت نوپلاستیک سرطانی از سلول های از پلاسما سل ها هستن. یه جمعیت کلونالن. کلونال یعنی این که از یک سلول منشأ گرفتن، همشون انگار کپی یه سلولن. خب خود مالتیپل میلوم هستش. یه چیزی داریم بهش میگن اکسترا مدولاری پلاسماسایتوما، یعنی یه تومور پلاسما سلی که حالا یه جای دیگه ای از بدن، این میتونه روی پوست باشه، خیلی وقتا اتفاق میفته، میتونه غیر پوستی باشه، مثلا رو زبون باشه، روی احشا باشه. اینا همشون میشن اکسترا مدولاری پلاسماسایتوما. اکسترا خارج، مدولاری مغز استخوان. یه نوع خاصی از تومورهای پلاسما سل رو که IgM تولید میکنن، IgM یه جور آنتیبادیه، بهش میگن والدنشتروم ماکروگلوبولینمی، در موردش با هم صحبت میکنیم. یه نوع دیگه‌اش رو داریم که سرطان استخوانه، یه پلاسما سلی، یه تومور پلاسما سلی که به استخوان حمله کرده، این میشه سالیتری آسئوس پلازماسایتوما. مثلا یه موردی بودش که خیلی جالبه دیگه، ممکنه شما توی
رادیوگراف این رو با استوسارکوم اشتباه بگیرین، با اون سرطان حالا خیلی شایع استخوان اشتباه بگیرین. یه موردی بودش که اینا رادیوگراف گرفته بودن از یه سگی، دیده بودن که این ضایعات خیلی خوب کلاسیکی که ما توی استوسارکوم میبینیم و داره توی دیستال تیبیاش فکر میکنم، و در نهایت دست و قطع کرده بودن. بعد فرستاده بودن پاتولوژی، فهمیده بودن که این سالیتری آسئوس پلاسماسایتوماس، یه تومور پلاسما سل. حالا اون مریض خاص دسترسی به رادیوتراپی نداشت، ولی اگر داشت شاید حتی میشد هم دست رو حفظ کرد. همین که این اصلا پروگنوزش، پیشاگهیش فرق داره با استئوسارکوم، یه مریضی دیگه است، اون یه مریضی دیگه است، خیلی متفاوت هم با هم تشخیصشون هم درمانشون، همین که در نهایت مریض چه اتفاقی براش میفته. و انواع لمفوم و لوکمی که ایمونوگلوبولین ترشح میکنن، اینا هم همه میشن مایلوما ریلیتد دیسوردر. ما صحبت اصلیمون در مورد مالتیپل مایلومه. فقط میخواستم بگم که این خودش جزو یه خانواده ای از تومورها و بیماری هاست. تو مالتیپل میلوم ما خیلی در مورد ام کامپوننت صحبت میکنیم. ام کامپوننت یا همون مونوکلونال کامپوننت چیه؟ این همون چیزیه که سلول سرطانیاشون تولید میکنن، همون پروتئینیه که سلول سرطانی‌ها تولید میکنن، همون آنتیبادیه که اینا تولید میکنن. حالا این میتونه یه آنتیبادی کامل باشه یا یه بخشی از اون باشه. شما این تصاویر رو ببینید، این پایینی سمت راست رو ببینید، پایینی سمت راست که منم، اون نه، پایینی سمت راست بین اینا رو ببینید، این شبیه وایه. این میشه ساختار یه آنتیبادی، یه پروتئینه. خب که زنجیره سبک داره و سنگین. این آبیا میشن زنجیره سنگینش هیوی چین، سبزا میشن زنجیره سبکش لایت چین. خود کلش هم که میشه IgG. حالا IgA 2 تا IgG چسبیده به همه، IgM 5 تا IgG چسبیده به همه. این سلول سرطانی ها میتونن یه آنتیبادی کامل ترشح کنن، یعنی یا IgG باشه یا IgM باشه یا IgA باشه، کلش رو ترشح کنن، یا اینکه میتونن بیشتر مثلا زنجیری سنگین رو بسازن، میشه هیوی چین دیزیز، یا میتونن زنجیری سبک رو بسازن، بهش میگن پیور لایت چین دیزیز. زنجیری سبک همون چیزیه که میاد تو ادرار و ما به عنوان پروتئین بنز جونز میشناسیمش، بنز جونز پروتئینوری میشناسیمش. خود گلوبولین چیز پروتئین بزرگیه، خب خیلی از آلبومین بزرگتره و این معمولا از اون صافی گلومرول رد نمیشه که بخواد بیاد توی ادرار، ولی زنجیره سبکش کوچولوه، این از اون تو رد میشه و فرتی میاد توی ادرار و شما میتونید تشخیصش بدین و بنز جونز پروتئینوری رو ببینید. معمولا اون پروتئینی که اینا تو اون آنتیبادی که تولید میشه توی مالتیپل میلوم IgG یا IgA. اگه IgM درست بکنن، این گنده رو میبینیم 5 تا کنارم، بهش میگن والدنشتروم ماکروگلوبولینمی که ماکرو میشه بزرگ، گلوبولینمی مشخصه دیگه، یه جور گلوبولین بزرگه. تو سگا 50-50، نصفشون IgG هن، نصفشون IgA هن. تو گربه ها حالا بیشتر IgG هن، 5 برابر IgA اون فراوانی اونایی که IgG تولید میکنن. اما خیلی حقیقتش فرقی برای ما نداره، یعنی از لحاظ بالینی و از لحاظ اینکه بیمار رو چجوری شما بخواین درمان بکنید، این که حالا IgA میسازه IgG میسازه خیلی برای ما تفاوتی ایجاد نمیکنه. خب یه مخففی وجود داره، کرب. این میشه علائم بالینی که مالتیپل میلوم ایجاد میکنه. سیش میشه کلسیوم که هایپرکلسمی ایجاد میکنه، آرش میشه رینال دیزیز، مشکل بیماری کلیوی ایجاد میکنه، A میشه آنمی و B میشه بون لیژن، میشه ضایعات استخوانی. خب در مورد هر کدوم از اینا بریم ببینیم که اوضاع چجوریه. اول در مورد خود کلسیوم صحبت بکنیم. تو مالتیپل میلوم ما هایپرکلسمی میتونیم داشته باشیم، تا نصف سگا و حدود مثلا تا 25% گربه ها میتونن
هایپرکلسمی داشته باشن. چرا؟ این سلولای سرطانی یه فاکتوری رو تولید میکنن به اسم آستیوکلاست اکتیویتینگ فاکتور که این باعث میشه که اینا بیان اون استخوان رو بخورن و ضایعات استخوانی رو ایجاد کنن. این همین کلسیومی که آزاد میکنه این میتونه باعث هایپرکلسمی بشه. مکانیزم‌های دیگه‌ای هم وجود داره برای هایپرکلسمی، مثلا تولید PTHrP که تو سرطان‌های دیگه هم هست. PTHrP چیه؟ هورمون یه پروتئینی که شبیه هورمون پاراتیروئیده، بدن رو گول میزنه، فکر میکنه هورمون پاراتیروئیده، باز کلسیوم آزاد میکنه. بیماری کلیوی که توی مالتیپل میلوم ما داریم و ایجاد میشه، خود این میتونه هایپرکلسمی رو بدتر بکنه. خب گفتیم بنز جونز پروتئینوری میتونیم داشته باشیم. تا حدود 40% سگا و گربه‌ها میتونن بنز جونز پروتئینوری داشته باشن. بنز جونز پروتئینوری هم همون زنجیره سبکیه که زنجیره سبک آنتیبادیه که میاد توی ادرار و ما به صورت طبیعی توی بدن برای ساخت آنتیبادی هم زنجیره سنگین رو میسازه بدن، هم زنجیره سبک رو میسازه. اینا توی تعادلی با هم دیگه وجود دارن. ولی وقتی که مالتیپل میلوم داریم، خیلی وقتا مقدار تولید زنجیره سبک بیشتر از زنجیره سنگینه. این باعث میشه اون اضافه ها بیان توی ادرار و اینا فیلتر میشن. گفتم کوچولو هن، از اون سد گلومرول راحت رد میشن، از اون صافی گلومرول رد میشن و اینا میتونن رسوب بکنن و خود این باعث آسیب به توبولهای کلیوی بشه. یه حالت مالتیپل میلوم هستش که اگر که شما فقط لایت چین توی ادرار داری، توی خون اصلا هیچی نمیبینی، هیچ هایپرگلوبولینمی چیزی نمیبینی، این میشه پیور لایت چین دیزیز که نادره البته. خب در مورد سی صحبت کردیم، بریم سراغ آرکرب. آر میشه رینال دیزیز، بیماری کلیوی. تا 50% سگ‌ها و 40% گربه‌هایی که مالتیپل میلوم دارن میتونن بیماری کلیوی رو داشته باشن و مشکلات کلیوی رو از خودشون نشون بدن. چرا؟ یکیش که همون گفتیم بنز جونز پروتئینوریه و اون میتونه باعث بشه که باعث انسداد توبول‌های ادراری با یه سری کستایی که میسازه از آلبومین و ایمونوگلوبولین و لایت چین و همه اینا توشون هست و خود سلول‌های سرطانی هم میتونن نفوذ کنن به بافت کلیه، باز اون مشکل کلیوی رو بدتر میکنه. هایپرکلسمی خودش میتونه مشکل کلیوی ایجاد کنه، آمیلویدوز، دیهایدریشنی که توی این مریضا میبینیم و عفونت‌های ادراری بالا رونده. یکی از اتفاقایی که توی مالتیپل میلوم میفته اینه که اینا خیلی حساسن به عفونت، به خاطر اینکه سیستم ایمنی کار نمیکنه، سرکوب ایمنی دارن. خب نکته دیگه ای که هستش آنمیه. سی رو گفتیم، آ رو گفتیم، میریم سراغ ای. یه آنمی نورموسیتیک نورموکرومیک نان ریجنراتیو ما توی تا 2/3 سگ‌ها و گربه‌های مالتیپل میلومی داریم. یادمون باشه آنمی رو اون اول که تقسیم میکنیم، اگر نگاه میکنیم آزمایش خون رو، اگر این رتیکولوسیت داشته باشه که رتیکولوسیت ها بچه RBC هن دیگه، اینا جوونای RBC هن، اینو اگه داشته باشه میشه ریجنراتیو، نداشته باشه میشه نان ریجنراتیو. یه چیزی رو بگم، اینی که بهش میگن جبران پذیر جبران ناپذیر، این خیلی ترجمه اشتباهیه. یعنی نمیدونم چجوری بگم، شاید هم ترجمه اشتباهی نیست، مفهوم اشتباهی رو میرسونه. اینی که آنمی شما جبران پذیر یا ریجنراتیو یا نان ریجنراتیو ربطی نداره که مریض شما خوب میشه یا نمیشه، یا این آنمی برمیگرده یا نمیگرده، جبران میشه یا جبران نمیشه. این فقط داره به شما میگه مغز و استخوان پاسخ داده به این یا نداده، که به شما کمک میکنه توی شناسایی عاملش که اگه آنمیتون ریجنراتیو باشه یا خونریزیه یا همولیزه، یکی از این دوتا بیشتر نیست. ولی نان ریجنراتیو یعنی یه مشکلی تو مغز و استخوان وجود داره که شایع ترینش میشه آنمی مثلا کرونیک دیزیز، بیماری های مزمن. پس یادمون باشه اینا رو قاطی نکنیم با هم. نورموسیتیک نورموکرومیک هم میدونیم دیگه. نورموسیتیک یعنی سایزشون
همه طبیعیه. نورموکرومیک هم یعنی مقدار هموگلوبولینشون طبیعیه. توی آزمایش خون چیزی که نگاه میکنیم واسه نورموسیتیک MPV رو نگاه میکنیم، اون یکی هم که نورموکرومیک هم MCHC رو نگاه میکنیم. و این حالا علتهای مختلف میتونه داشته باشه. یکی از مهمترین علتاش پدیده‌ایه که بهش میگن مایلافتسیس. مایلافتسیس چیه؟ شما اگر اتوبوس‌های شرکت واحد یا مترو سوار شده باشید توی تهران، قطعاً این رو با گوشت خونتون لمس کردید که اتوبوس یا مترو داره میترکه و پر آدمه و شما اونجا دارین فشرده میشه. این همون اتفاقیه که توی خیلی از سرطانا میفته. این تصویر بالا رو ببینید، یه مغز استخوان، بذار اینو بزنم اگر این قرمزه رو میبینی، یه مغز استخوان سالمه. خب توش یه سری پلاسماسل دارن واسه خودشون میچرخن، این ور اون ور میرن و هستن. این مغز استخوان مالتیپل میلومیه. توی این پر از پلاسماسل شده و این پلاسماسل ها باعث میشن که بقیه رده های سلولی مثل شما که توی مترو چسبیدی به شیشه داری له میشی، اونا هم در حال له شدن باشن، جا برای تکثیر نداشته باشن و شما میبینی که رده های سلولی دیگه میان پایین. مثلا شما آنمی دارین، ترومبوسایتوپنی دارین، یعنی پلاکتاتون کم میشه، یا لوکوپنی دارین، گلبول سفیداتون کم میشه. پس این وقتی که مغز استخوان پر از پلاسماسل میشه میتونه باعث آنمی باشه. این رو ما مثلا تو لمفوم هم داریم. لمفومایی که استیج بالا هستن به مغز استخوان میزنه، اونا هم یهو میبینی مریضت مثلا یه خونریزی داره یه جایی، یه همچین چیزایی رو میبینی توش که به خاطر همین قضیه مایلافتسیسه. و علتهای دیگه‌ای که برای کمخونی میتونه وجود داشته باشه اینه که خونریزی باشه به خاطر اختلالات انعقادی که این مریضا دارن. آنمی کرونیک دیزیز خودش میتونه باعث این قضیه بشه و افزایش تخریب گلبولهای قرمز به خاطر هایپرویسکوزیتی سیندروم. هایپرویسکوزیتی سیندروم هم در موردش توضیح میدیم. خون اینا یه مقدار ویسکوزیتش میره بالا، یه مقدار غلیظ میشه. خب یه سری سایتوپنی های دیگه هم داریم، مثلا ترومبوسایتوپنی داریم که پلاکت ها کم میشه، باز به خاطر همون مایلافتسیس. 80% سگا و 50% گربه ها میتونن ترومبوسایتوپنی داشته باشن. لوکوپنی هم تا مثلا 30% سگا و گربه ها میتونن داشته باشن. و این تصویری که شما میبینید یه تصویر مغز استخوانه، یه سگی که مالتیپل میلوم داره. این سلولای کله چیزو میبینید، مثلا شبیه اون مدل موی افرو، این سفیده کنارش هم میبینید، اینا همه پلاسماسلن و مغز استخوان رو گرفتن. خب یه چیزی که توی این مریضا ما داریم ضعف ایمنیه. ضعف ایمنی اینا، ببین با وجود این که این سلول های سرطانی همش دارن آنتیبادی تولید میکنن، ولی آنتیبادی هایی که تولید میکنن کج و کوله است، به درد هیچ چیزی نمیخوره و این مریضا سرکوب ایمنی دارن. اینا تعداد آنتیبادی نرمالشون IgG یا ایمونوگلوبولین نرمالشون پایینه و به خاطر همون مایلافتسیسی که در موردش صحبت کردیم اینا لوکوپنی هم دارن، یعنی گلبولای سفید دیگه شون هم پایینه تعدادشون. ببخشید. اغلب علت مرگشون در نهایت همین سرکوبه، همین ضعف ایمنیه و اینا پاسخشون به واکسن ها پاسخ سرکوب شده یه. توی انسان حدوداً 15 برابر شانس عفونتشون بیشتره و اغلب یا نمونی میگیرن یا عفونت های ادراری. خب بریم سراغ بی کرب، آخرین قسمت کرب که میشه بون لیژن، زایات استخوانی. توی این مریضا یا ما میتونیم یه سری زایات کلاسیکی بهش میگن زایات انگار شبیه بیت خورده است، یه سری زایات استئولیتیک داشته باشیم، لیز استخوانی داشته باشیم، دونه دونه جاهای مختلف استخونا، یا به صورت استئوپنی منتشر ببینیم، یعنی کل استخوان انگار چگالیش کم شده، یا هر دوش باشه. تا 2/3 سگ‌ها میتونن این رو نشون بدن.
یادمون باشه مالتیپل میلوم توی گربه اغلب تظاهرات استخوانی خیلی نداره و اینا معمولا مثلا 8%شون تظاهرات استخوانی دارن. حالا گزارش های مختلف فرق داره و اغلب استخوان‌هایی درگیر این ضایعات میشن که توی خونسازی نقش دارن، مثل استخوان‌های ستون مهره ها، مثل دنده ها، مثل لگن، مثل متافیز استخوان‌های بزرگ. اینا میتونن درگیر بشن. توی والدنشتروم ماکروگلوبولینمی که گفتیم اون ام کامپوننتی که اینو درست میکنن آی جی ام، توی این هم کم اتفاق میفته. اینا اغلب میزنن به کبد و طحال و بافتای لمفاوی. خب ببین این تصویر شما اگر ببینید میبینید که ما ضایعات لیتیک داریم و پاتولوژیک فرکچر داریم. ما اینجا رو ببین، این شکسته دورسال اسپاینوس پروسسا. اینو ببین، این مهره سوم توراسیک، این حالت کلاپس فرکچر توش اتفاق افتاده و این حالا اون یکی شکلشه. گفتم دیفیوز اوستئوپنیه. این نرماله، این یه رادیوگراف نرمال سگه و این رادیوگراف سگیه که مالتیپل میلوم داره. میبینید اینا چقدر کم رنگ شدن، چقدر میزان دنسیتی استخوان اومده پایین. این خیلی جالبه. این تو کتاب ویدرو هستش این عکسه که خب یه شکستگی رو ما میبینیم توی قسمت دیستال فمور و اینا میان اینو رادیوتراپی میکنن، بعد با جراحی درستش میکنن و مریض مالتیپل میلوم داشته و 2 سال زنده میمونه این مریض و شروع میکنم به درمانش. یعنی حواسمون باشه خیلی یعنی اینی که مریض حالا یه سرطانی گرفت معنیش یوتنایز نیستش الزاماً. بعد ببینین که آیا میشه کاری کرد براش، نمیشه کاری کرد براش، صاحبش چقدر میتونه همکاری بکنه با شما و اینکه خب امکاناتتون چیه. این حالا یه مثالیه که واقعا کسی ببینه شاید اول فکر کنه این شکستگی رو همینجوری ببینه بگه خب دیگه کار این بنده خدا تمومه دیگه، ولی میبینید که درمان میشه و حیوانم زندگی خوبی داره. این مثلا توی انسانه، ببینید ضایعات لیتیک استخوان توی استخوان جمجمه رو میبینید تو مالتیپل میلوم. این یه جمجمه از عصر برنزه که باز یه سری ضایعات استئولیتیک داره که میگن احتمال به خاطر مالتیپل میلوم میتونه باشه. خب در مورد هایپر ویسکازیتی سیندروم ما صحبت کردیم. گفتم این سلولای سرطانی شروع میکنن این پروتئین ها رو ساختن، این آی جی ها رو یا آی جی ای ها رو ساختن و خون غلیظ میشه. خون انگار مثلا عسل، حالت ویسکوزیتش میره بالا و این میزانش بسته به اون ام کامپوننتیه که خب قاعدتا اون سلولا میسازن، یعنی نوعش فرق داره. مثلا آی جی ام اگه باشه، این چیز گولاخ رو شما ببینید، آی جی ام گولاخ رو ببین، این اگه باشه خب خیلی احتمال اینکه هایپر ویسکازیتی سیندروم اتفاق بیفته بیشتره تا آی جی جی. اول آی جی ام، بعد آی جی ای و آی جی جی نسبت به سایزشونه و حالا مقدار اون ام کامپوننتی که تولید میکنن و غلظتشون، اینا همه میتونه تاثیرگذار باشه. تا 40% سگ‌های مبتلا به مالتیپل میلوم هایپر ویسکازیتی سیندروم دارن و توی گربه ها هم گزارش شده با همه انواعش، آی جی جی، آی جی ای، آی جی ام، همه اینا گزارش شده. هایپر ویسکازیتی سیندروم میتونه باعث این باشه که اینا خیلی استعداد خونریزی داشته باشن، یعنی احتمال خونریزی توشون بره بالا. یه سری علائم بالینی هم میتونیم، علائم بخش نورولوژیک هم ممکنه ببینیم توی اینا، مثلا دیمنشیا، دیپرشن، بعضیاشون تشنج میکنن، بعضیا ممکنه برن تو کما. یه سری ضایعات چشمی هم داریم که میتونن باعث خونریزی توی شبکیه بشن و رگ‌های شبکیه مثلا حالت پیچ خورده میشه، خونریزی توی شبکیه میبینیم، رتینال دیتچمنت میبینیم، جدا شدگی شبکه میبینیم. 5%
5% خونریزی‌های شبکیه توی یه گزارشی مربوط به مالتیپل میلوم بود. این میتونه باعث این خون وقتی غلیظه قلب هم باید بیشتر کار کنه، این میتونه باعث کاردیومیوپاتی هم بشه. البته از لحاظ بالینی حداقل توی سگ و گربه خیلی چیز مطرحی نیستش. این تصویری که میبینید باز از ویدرو من آوردم. این یه رتینای یه گربه ایه که از خود همین دیسکش میتونیم بفهمیم که خونریزی داره و به خاطر مالتیپل میلوم خونریزی کرده. پس رتینا رو هم حتما ببینید. حالا یه چیز جالب بهتون بگم، یکی از شخصیت‌های معروفی که والدنشتروم مایکروگلوبولینمی داشته که توضیح دادیم، این همون نوع سرطانیه که IgM تولید میکنن پلاسما سل ها. این محمد رضای پهلوی بوده که برای من جالب بود. حالا البته من اینو توی ویکی‌پدیا دیدم و خیلی اطلاعات بیشتری در موردش ندارم، ولی خب شاید کمک کنه که این داستان IgM و والدنشتروم و اینا یادتون بمونه. خب گفتیم اینا خیلی استعداد به خونریزی دارن، مستعد خونریزی هن و تا 30% سگ‌ها و 25% گربه هایی که مالتیپل میلوم دارن شواهد خونریزی دارن تو بدنشون. چرا؟ خب یکی اون ام کامپوننت تداخل پیدا میکنه، تداخل ایجاد میکنه با انعقاد خون، جلوی تجمع پلاکت ها رو میگیره و اینکه ما ترومبوسایتوپنی هم داریم توی اینا، یعنی کم شدن پلاکت. یادمون باشه دیگه اون مایلافتاسیس و مترو این چیزا رو که صحبت میکردیم خودش باعث خونریزی میتونه بشه. علائم بالینی و تاریخچه اینا چجوریه؟ معمولا علائم بالینی میتونه تا حدود 1 سال قبل از تشخیص هم وجود داشته باشه، ولی معمولا به صورت میانگین حدوداً 1 ماه قبل از تشخیص اینا شروع میکنن علائم بالینی رو نشون دادن. یه گزارشی بوده از یه گربه‌ای که ام کامپوننت یعنی افزایش ام کامپوننت داشته 9 سال قبل از اینکه بخواد به صورت بالینی خودش رو نشون بده. ما توی آدم یه چیزی داریم بهش میگن امگاس، میشه مونوکلونال گاماپاتی of unknown significance. این یعنی چی؟ این یعنی میبینن توی خون این هایپرگلوبولینمی داره و میفرستن الکتروفورز، میبینن که مونوکلونال این هایپرگلوبولینمیش، ولی هیچ علامت دیگه ایجاد نکرده. اینا رو مانیتور میکنن، چون مثلا حدود 1% خیلی پایینشون، فکر کنم مثلا 1% در نهایت ممکنه، یا کمتر از 1% حقیقتش، کمتر از 1% ممکنه در نهایت تبدیل به مالتیپل میلوم باشن. و یه حالت مثلا اسمولدرینگ مالتیپل میلوم ما هم این وسط اینا داریم بین اینا. خیلی ها ممکنه اصلا این رو نگیرن. توی حیوونا خیلی گفتم چیز مهمی نیست، ولی توی آدم یه نکته‌ایه که خب خیلی از آدما رو به خصوص اونایی که سنشون بالاتره رو از لحاظ پروتئینای خون میسنجن و مانیتور. خب تاریخچه و علائم بالینی رو داشتیم با هم بررسی می‌کردیم. این اغلب توی مالتیپل میلوم اغلب توی سگ‌های پیر اتفاق میفته، میانگینشون حدود 9-10 ساله. نرها بیشتر از ماده ها دوچارش میشن و حالا این هم جدول فراوانی علائم بالینی شونه، مثلا لتارژی و ضعف حدود 58%، بی اشتهایی و از دست دادن وزن بدن 36%، لنگش خیلی مهمه 35%، استعدادهای خونریزی 28%، علائم توی شبکیه مثلا خونریزی و اینجور چیزهای شبکیه 32%، پولیوری پولیدیپسی خیلی ها میگیرن 30%، و CNS دفیسیت هم 8% دارن که علامه حالا دستگاه عصبی مرکزیه. و برای تشخیص این توی سگ‌ها میگن خب پلاسما سل رو توی مغز استخوان باید ببینن، از 1% بالاتر، بعضی میگن حتما از 20% بالاتر باشه. ولی خب ببین مجموع این علائم شما میذاری کنار هم دیگه، ضایعات اوستئولیتیک رو تشخیص بدن همراه با اینکه ام کامپوننت رو بتونن توی سرم یا ادرار تشخیص بدن.
این کاری که اینا میکنن اینه که ببین شما توی آزمایش خون اینا معمولا میبینی اینا توتال پروتئینشون رفته بالا و هایپرگلوبولینمی دارن، نه الزامن ولی خب خیلی وقتا این اتفاق میفته. پروتئین های خون، اون چیزی که ما اندازه میگیریم آلبومین و گلوبولین دیگه، درسته؟ یه آلبومین هست که توتال پروتئین شما منهای آلبومین بکنی میشه گلوبولین ها، اینا گلوبولینشون میره بالا. حالا شما برای اینکه گلوبولین رو ببینی که این آیا میگن اصطلاحاً مونوکلونال یا پلیکلونال، بعد الکتروفورز انجام بدیم که در اون مورد هم صحبت میکنیم. اگر این ضایعات رو نتونستن ببینن، پار میتونن انجام بدن که حالا یه تست پی سی آره و ببینن که ام کامپوننت رو توش تشخیص بدن. این تصویری که میبینید اینجا، این تصویر طحال یکی از مریضای منه که این ضایعات هایپراکوئیک رو ما توش دیدیم و از همین ما نمونه گرفتیم فرستادیم کلینیکال پاتولوژی و دیدن که آره این مالتیپل میلوم داره. و توی گربه ها اغلب درگیری مغز و استخوان خیلی زیاد نیستش و بیشتر اون شکل پلاسما سل ها و اینکه توی احشا نفوذ کردن این میتونه به تشخیص ما کمک بکنه. اینم طحال یه گربه‌ایه که مالتیپل میلوم داشته و پر از پلاسما سل شد. خب ببین در مورد الکتروفورز ما صحبت کردیم، گفتم چیزی که توی این مریضا میبینی اینه که معمولا گلوبولینشون رفته بالا و شما میفرستی آزمایشگاه برای الکتروفورز. الکتروفورز نرمال این شکلیه. خب دست منو ببینین و دست این آقا یا خانومی که اینجا هستن ببینین. این قسمت قلهه این میشه آلبومین، خب که انتظارمون هم همینه دیگه، بیشترین مقدار پروتئین های خون آلبومینن. این آلفا 1 و آلفا و این 2 بتا و اینا معمولا پروتئین های فاز حاد، ما با اونا خیلی کاری نداریم. یه دونه اون قسمت گاما داره. این گاما به صورت معمولی دقیقاً گاما گلوبولین ها دقیقاً همین ایمونوگلوبولین ها معمولا توی این قسمت قرار میگیرن و این قسمتی که زیاد میشه. حالا شما چیزی که معمولا میبینی اینجا اینه که افزایش اینها توی مالتیپل میلوم میگن مونوکلوناله، یعنی شما یه دونه اینجوری حالت پیک میبینی. چرا؟ چون اینا همه کپی یه سلولن دیگه، یه سلول سرطانی هن دیگه. خب همه اینا یک جور گاما گلوبولین تولید میکنن. اگر این به خاطر عفونت باشه افزایش گلوبولینای شما، این یه حالت پختری میشه که میگن پلیکلونال گاماپاتیه. خب که یعنی اینا از سلول های مختلفی منشأ گرفتن. این مونوکلونال گاماپاتی رو شما اغلب اوقات 90% توی مالتیپل میلوم میبینید. حالا یک سری چیزهای، یک سری بیماری عفونی هم خیلی باز در موارد نادری مثل ارلیشیوز و اینا میتونن یه همچین چیزی ایجاد کنن، ولی 190 این مالتیپل میلومه. توی ادرار رو هم شما بفرستین الکتروفورز، میتونن اون پروتئین های جونز رو برای شما تشخیص بدن. این مریض ماست، این همونیه که طحالش رو نشونتون دادم و ما فرستادیم الکتروفورز. ببین این بایکلونال گاماپاتی داره، حالا 2 تاست، این حالا یه مورد استثنایی اینجوریه، ولی این هم نشون میده که باز مالتیپل میلوم داره. اگر پلیکلونال باشه اینجا مثلا اینجوری حالت پخت داره، همه اینا اومدن زیاد شدن. بعد ما اینو فرستادیم یه تست اضافه تر بهش میگن ایمونوفیکسیشن که به ما میگه اون اون ایمونوگلوبولینی که تولید شده حالا نوعش چیه. میبینید جی ای ام، این هم کاپا و لاندا که زنجیره های ایمونوگلوبولین هم باش کاری نداریم. ببین این قسمت ای رو میبینید زیاده، این نشون میده که اون ایمونوگلوبولینی که مریض ما تولید کرده IgA و خب تشخیص ما دیگه کامل شد. اینو ما فرستادیم کلرادو، خود بیمارستان ما این تست ایمونوفیکسیشن رو نداشتش.
خب در مورد درمان بخوایم صحبت بکنیم، اولش اینه که شما باید تشخیصتون رو کامل بکنید، تأیید کنید که این بیمار شما مالتیپل میلومه و مقادیر پایه رو براش ثبت بکنین، آزمایش خون و اینجور چیزا رو داشته باشین، مقدار پایه بیسلاینش رو ثبت بکنین. چرا؟ به خاطر اینکه اینو شما قراره تا آخر عمرش بهش دارو بدین و اگر تشخیصتون بلنگه خیلی بد میشه دیگه، جالب نمیشه. و شیمی درمانی خیلی مؤثره توی این بیمارا و خیلی میتونه به کیفیت زندگیشون کمک کنه. بسیار بسیار درمانشون میچسبه، واقعا خیلی لذت بخش درمان کردن این مریضا، چون اولا گفتم تشخیص خیلی جالبی داره و دوم اینه که شما میدونی یه پروگنوز به نسبت بهتری نسبت به بیماری های دیگه داری به اینا میدی و خیلی هاشون میرن توی ریمیشن های طولانی مدت. اغلب گربه ها به خوبی سگ ها جواب به درمان نمیدن، ولی خب اغلب مریضایی هم که میان پیش شما سگن با این بیماری. یه داروی شیمی درمانی رو براشون استفاده میکنم به اسم ملفالان که ملفالان دو جور حالت دوزینگ داره. من اینجا نوشتم یه دونه روزانه بهشون میدن، مثلا 1 میلی گرم بر کیلوگرم روزانه 1 بار در روز به مدت 10 روز میدن، بعد دیگه نصفش تا ابد. یه حالت پالس دوزینگ هم داره که 7 میلی گرم این بر متر مربع، اون بر کیلوگرم، اینا فرق داره. خوراکی روزانه و به مدت 5 روز میدن، هر 3 هفته 1 بار، یعنی انگار هر 3 هفته 1 بار شما 1 هفته کاری این رو درمان میکنه. این رو مثلا دیدن که از لحاظ آماری تونسته اثر بخشی مشابه همون حالت هر روز رو داشته باشه، دوز هر روز رو داشته باشه براشون و اثرات جانبیش هم تو همین مایه هاست. بعضیا میگن که خب این باعث میشه که صاحب حیوان با دارو کمتر در تماس باشه، خب از این لحاظ بهتره و خیلی وقتا حیوانایی که اون حالت دوز هر روز رو تحمل نمیتونن بکنن این حالت پالس دوزینگ رو براشون استفاده میکنن. در کنار اون یه مدتی پردنیزون یا پردنیزولون حالا ما داریم، اون رو هم استفاده میکنن و این اثر بخشی ملفالان رو بیشتر میکنه. در کنار شما اگه هایپرکلسیمی و اینجور چیزا هم داشته باشه اینا رو بهتر میکنه، اشتهاشون زیاد میکنه، کار خوب زیاد میکنه. با 0.5 میلی گرم بر کیلوگرم شروع میکنن 1 بار در روز تا 10 روز، بعدش میکننش 1 روز در میون. این EOD میشه every other day، SID میشه 1 بار در روز و بعد از 60 روز این رو قطعش میکنن. حالا یه چیزی هم اومده که این حالتیه که کورنل استفاده میکنه که شروع میکنه 10 روز میده، 10 روز دارو رو نمیده. اینو دیدن حالا به همون نسبت اون یکی ها میتونه تحمل بشه، ولی اثر بخشیش به اندازه اون 2 حالت قبلی نیستش. حالا ما خیلی با این کاری نداریم. و در زمین مانیتورینگ خیلی مهمه. شما باید داروها رو تا ابد ادامه بدین، تا وقتی که مریضتون زنده است باید روی دارو باشه و ما میتونیم سرکوب مغز و استخوان ببینیم توی اینا و حواستون باشه که ممکنه شما ترومبوسایتوپنی تأخیری ببینید و اینا خیلی وقتا سخته اینکه خودشون بخوان ریکاور بکنن، بعضی وقتا هم غیر قابل برگشت هستش. هر 2 هفته میگن حداقل برای اون دیگه، حداقل اون 2 ماه اول هر 2 هفته و بعدش هر ماه شما CBC رو بگیرین و اگر مایلوساپرشن شما داشتین، سرکوب مغز و استخوان داشتین، میتونین یه مدت دارو رو قطعش بکنین یا دوز رو کم بکنین یا دارو رو عوض کنین، مثلا اون آلکیلیتینگ ایجنت های دیگر استفاده کنین مثل کلورامبوسیل و این چیزا. یه نکته مهمی که هستش اینه که تعداد پلاکت مهمه، به خاطر همین حتما باید شما برای آزمایشگاهی که میفرستین مطمئن بشین اینا اون اسلاید رو چک میکنن تعداد پلاکت
میشمارن، چون بعضی وقتا اینا پلاکتا به هم میچسبه، کلامپ میشه، دستگاه به شما عدد اشتباه میده، فقط دستگاهی نباید باشه. و اینکه این بسته به هر مریض متفاوته دیگه. شما اگه یه مریضی داری خوب کنترل نمیشه، نمیگی که من رفتم دیگه مثلا 1 ماه دیگه میخوام ازت آزمایش بگیرم. نه دیگه، مریض به مریض هم فرق داره. اینا یه حالت پیشنهاده، ولی شما بسته به مریضت میتونی اینا رو تغییر بدی. و پاسخ به درمان: درد استخوانی، لنگش، بیحالی و بی‌اشتهایی معمولا تو 3-4 هفته اول حل میشه. بهبود اون فاکتورهای آزمایشگاهی مثل تعداد کل گلوبولین ها، اون ام کامپوننت، کلسیوم و هموگرام بیمار، این 3 تا 6 هفته طول میکشه. و ایمونوگلوبولین ها معمولاً بعد از بنز جونز بهبود پیدا میکنن، چون نیمه عمرشون فرق داره. ایمونوگلوبولین ها، اون ایمونوگلوبولین های کامل 15 تا 20 جونز 8 تا 12 ساعته. به خاطر همین شما اون پروتئینوریتون سریعتر میتونه حل بشه. خیلی ها میگن که بهترین راه چک کردن این مریضا اینه که شما هی بفرستی الکتروفورز. اونو میگن از همه دقیق تره نسبت به اینکه بخوای تعداد کل گلوبولین ها رو بسنجی. اما با همون تعداد گلوبولین ها هم کار شما راه میفته، قرار نیست خیلی سختش بکنیم با خودتون. و اینکه باز هر مریض، اینکه شما کجا این دسترسی به چه امکاناتی دارین، اینا میتونه توی درمان شما مؤثر باشه. علائم رادیوگرافیک میتونه ماه‌ها و بعضی وقتا بیشتر هم طول بکشه و خیلی وقتا کامل برطرف میشه، فقط یه بخشش برطرف میشه. علائم چشمیشون میتونن اینا رتینال دیتچمنت داشته باشن برای مدت طولانی، بعضی وقتا غیر قابل برگشت. و پارانوپلاستیک نوروپاتی میتونن داشته باشن که خیلی وقتا با از بین رفتن خود تومور اینم از بین میره. پیشاگهی اینا چجوریه؟ معمولا اون اولش خیلی خوب به درمان جواب میدن و کیفیت زندگیشون برمیگرده. 43% اینا کامپلیت ریسپانس دارن، یعنی اینکه ایمونوگلوبولینای خونشون نرمال میشه. 50%شون پارشال ریسپانس دارن یا پیار دارن که زیر نصف اون مقدار قبل درمان میشه ایمونوگلوبولیناشون. و 8%شون جواب نمیدن. یعنی شما در اغلب بیماراتون جواب به درمان رو میدن و یعنی بالای 90% بیماراتون بهبود پیدا میکنن با شروع درمانتون و اغلب اینا مدت طولانی زنده میمونن. حالا یه سری عدد و رقم هست. median progression free survival time هست. حالا در مورد اینکه اینا چه فرقی دارن هم میتونیم یه وقت دیگه ای صحبت کنیم. اینجا فقط مهم اینه که progression free survival یعنی تا زمانی که بیماری برگرده، overall survival time تا زمان مرگ. خب مثلا اون 1 سال 8 ماه progression free survival و overall survivalشون تا حدود نزدیک 2 سال، نزدیک 3 سال، 2 سال 7 ماهه. این عدد هم مهمه. سروایوال 1 سالشون 81%، یعنی که 1 سال بعد از درمان 81% اینا زندن. 2 سال بعد از درمان 55%شون زندن. 3 سال بعد درمان 30% از این مریضا زندن هنوز، که خیلی خوبه. فاکتورهای پروگنوستیکی هم که هست، مثلا هایپرکلسمی، بنز جونز پروتئینوریه، اگه خیلی ضایعات استخوانی شدید داشته باشن، اینا فاکتورهای منفی براشون حساب. خب این بیماری در نهایت بیماری کشنده، یعنی با اینکه شما کیفیت زندگی خوبی رو فراهم میکنی، مدت زیادی زنده میمونن، خیلی از این بیمارها به علت خود این مریضی از بین میرن. ما انتظار بازگشت این بیماری رو داریم، به خاطر اینکه شما هدفتون درمان نیستش، هدفتون کنترله از اول. علتهای مرگ میتونه عفونت باشه، بیماری کلیوی باشه و درد استخوانی باشه. اما توی این مدت شما زندگی خیلی خوبی رو میتونید برای اینا فراهم بکنید. یادمونم نره این مریضایی که مالتیپل میلوم دارن اغلب بیمارایی هستن که سنشون بالاست وقتی که تشخیص داده میشه.
خب خیلی ممنونم، مرسی. نزدیک 49 دقیقه است که داریم با هم دیگه صحبت میکنیم. امیدوارم که این مطالب براتون مفید بوده باشه. این دوتا تصویر دوتا از مریضای منه که مالتیپل میلوم داشتن. این هپیه که تو ایران بود و این برتونه که توی کانادا بود و امیدوارم که بشه با این مطالب به حیوانات بیشتری کمک کرد و کیفیت زندگی بهتری رو هم برای حیوانات فراهم کرد، همین که بشه به اون خانواده‌ای که این حیوانات عضوی از اون هستن کمک کرد. خیلی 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 اینا دوستای عزیزی هستن، یعنی خانواده هایی که حیواناشون سرطان میگیرن اصلا یه جور دیگه ای هم، واقعا یه آدمایی هن که وقت و انرژی و همه چیشون رو میذارن برای اون حیوان بی زبونی که هستش و امیدوارم که ما هم بتونیم تا جایی که میتونیم کمکشون بکنیم. امیدوارم که روز خوبی داشته باشید. فعلا.